تو این قسمت قصد داریم حذف کد خطایی زیمنس‌های کره‌ای بهتون آموزش بدیم که بتونیم به صورت دستی هر کد خطایی که میخواین رو حذف کنیم. در ابتدا برنامه وینولز رو باز میکنیم. برنامه‌ای که روش این عملیات رو میخوایم انجام بدیم برنامه اپتیمایز 341 هستش. در ابتدا تنظیمات بافر رو روی 16 بیت هگز قرار میدیم و روی هایلو. با کنترل F روی کیبوردمون پنجره جستجو رو باز میکنیم. روی بخش هگز دسیمال کد خطایی که قصد داریم این کد خطا رو حذف کنیم رو سرچ میکنیم. برای مثال ما کد خطای 0420 رو جستجو میکنیم. میبینیم که تعداد زیادی برامون پیدا کرده. کد خطایی که مد نظر ما هست یا هگزی که مد نظر ما هست توی ناحیه کالیبراسیون، ناحیه پررنگ ما قرار داره. میایم پایین دونه بدونه تا برسیم به صفر 420 که خب پیداش کردیم. اول ناحیه کالیبراسیون تقریبا این ناحیه مربوط به کدهای خطاست درون دیاگ نمایش داده میشه. از 420 9 هگز بعدش یک جدول به ابعاد 1/9 درست میکنیم. با کلیک راست روی بافر پنجره پراپرتیز را باز میکنیم. تنظیمات رو روی 8 بیت وقتی 8 بیت میکنیم 9 میشه 18 و میذاریم روی هگز دسیمال و اوکی رو میزنیم. خب 0420 همون 0420 ما هست که اینجا نمایان داده شده و برای حذف این کد خطا در ECU باید عدد یکی مونده به آخر یعنی عدد 43 تبدیل به 0 بشه. برای خروجی گرفتن کنترلی روی کیبورد رو میزنیم و هر اسمی که بخوایم روی دسکتاپ سیوش میکنیم. حتما قبل از ریختن روی ماشین چکسنامه‌اش رو بگیریم. ممنون که تا اینجا با ما همراه بودین. خدا نگهدار.